مستند خون و شرارت، قتل‌ها و ترورهایی که نام ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه در آنها می‌درخشد. قسمت 10. زلیم خان خانگوشویلی سلطانوویچ، بر اساس داستانی حقیقی. شکار در قلب برلین. شلیک در سکوت. 23 اوت 2019 حوالی ظهر در محله آرام موعبیت برلین، زلیم خان خانگوشویلی، فرمانده سابق شورشیان چچن، با گام‌های آهسته از خانه‌اش خارج شد. او به سمت مسجد محله می‌رفت تا نماز جمعه‌اش را بخواند. هوا آفتابی بود و خیابان خلوت. ناگهان صدای یک موتورسیکلت سکوت را شکست. موتورسوار بدون هیچ عجله‌ای به خانگوشویلی نزدیک شد. لحظه‌ای درنگ کرد. اسلحه‌اش را بیرون آورد و 2 گلوله شلیک کرد. زلیم خان روی زمین افتاد، اما این پایان نبود. مرد موتورسوار با آرامش غیر طبیعی از موتور پیاده شد، نزدیک جسد زلیم خان ایستاد و با شلیک 1 گلوله دیگر به سر او مطمئن شد که کارش تمام شده است. زارب سپس سوار موتورش شد و با آرامش از صحنه دور شد. این حمله نه یک جنایت خیابانی معمولی بلکه یک عملیات حرفه‌ای به نظر می رسید. رهگذران وحشت زده با پلیس تماس گرفتند، اما برای زلیم خان خانگوشویلی دیگر دیر شده بود. زلیم خان جنگجوی مقاومت. زلیم خان سلطانوویچ خانگوشویلی متولد 1979 در روستایی کوچک در گرجستان از قومیت چچنکستی بود. او در دوران نوجوانی شاهد آغاز جنگ‌های خونین در چچن بود. در جریان جنگ دوم چچن زلیم خان به یک از فرماندهان برجسته شورشیان تبدیل شد. او رهبری گروهی از جنگجویان چچنی را بر عهده داشت که در برابر نیروهای روس می‌جنگیدند. شجاعت و استراتژی‌های او را به یکی از دشمنان اصلی مسکو تبدیل کرد. پس از پایان جنگ زلیم خان به گرجستان بازگشت، اما همچنان به فعالیت‌های ضد روسی ادامه داد و به حمایت از پناهجویان چچنی و سازماندهی گروه‌های مقاومت پرداخت. این فعالیت‌ها نام او را به لیست سیاه کرملین اضافه کرد. فرار به غرب، اما نه از سایه‌ها. در سال 2015 پس از یک حمله نافرجام در گرجستان که جان او را تهدید کرد، خانگوشویلی به آلمان گریخت و در برلین درخواست پناهندگی داد. او زندگی آرامی را آغاز کرد، اما دوستان نزدیکش می‌دانستند که زلیم خان هرگز احساس امنیت نمی‌کند. در یکی از گفتگوهایش او با تلخی گفته بود: من می‌دانم که هر لحظه ممکن است مرگ به سراغم بیاید. کرملین هرگز دشمنانش را فراموش نمی‌کند. هویت زارب و ردپای کرملین. چند ساعت پس از ترور، پلیس آلمان مردی را دستگیر کرد که در حال پنهان کردن اسلحه و موتورسیکلت خود در کانال آبی نزدیک محل حادثه بود. هویت او به سرعت فاش شد: وادیم کراسیکوف، یک تبعی روسی. اما چیزی که تحقیقات را شوکه کرد ارتباط مستقیم کراسیکوف با سرویس امنیتی روسیه FSB بود. و از پاسپورت‌های جعلی استفاده کرده بود و تحت نام مستعار وادیم سورگایوف با آلمان سفر کرده بود. این مدارک جعلی به طور رسمی توسط دولت روسیه تایید شده بودند. تحقیقات آلمانی‌ها نشان داد که این ترور به دقت برنامه‌ریزی شده بود و زارب یک مأمور حرفه‌ای بوده که برای این مأموریت فرستاده شده بود. ابهامات و ایجاد تنش. دادستانی آلمان به سرعت اعلام کرد که این یک ترور دولتی است. نحوه اجرای عملیات، استفاده از هویت جعلی و ارتباط زارب با FSB فرضیه دخالت مستقیم کرملین را تقویت کرد. آنگلا مرکل صدراعظم وقت آلمان با لحنی تند گفت: این ترور نقض آشکار حاکمیت ملی ماست. ما نمیتوانیم این اقدام را تحمل کنیم. اما مقامات روس هر گونه دخالت در این حادثه را انکار کردند و آن را اتهاماتی بی اساس خواندند. جنبه‌های انسانی و احساسی. خانواده زلیم خان که در آلمان نیز پناهنده بودند،
از شنیدن خبر مرگ او مشکوک و شوکه شدند. یکی از دوستان نزدیکش در حالی که اشک میریخت گفت: زلیم خان همیشه آماده مرگ بود، اما ما هیچ وقت آماده از دست دادن او نبودیم. در مراسم یادبود او در برلین صدها نفر از پناهجویان چچنی و دوستانش حضور داشتند. یکی از آنها گفت: او جنگجویی بود که هرگز زانو نزد. مرگ او بهای آزادی خواهی بود. الگوهای ترورهای دولتی روسیه. مرگ زلیم خان خانگیشویلی تنها یکی از موارد ترورهای دولتی روسیه در خاک کشورهای دیگر بود. الکساندر لیتویننکو مسمومیت با پولونیوم در لندن. سرگئی اسکریپال مسمومیت با نووچوک در سالزبری. بوریس نمتسوف ترور در نزدیکی کرملین. این موارد نشان دهنده استراتژی کرملین برای حذف مخالفان حتی در کشورهای غربی است. پیامدها و واکنش‌ها. در دسامبر 2021 دادگاهی در آلمان وادیم کراسیکوف را به حبس ابد محکوم کرد. دادگاه اعلام کرد که این ترور توسط دولت روسیه برنامه‌ریزی شده بود. این حکم روابط آلمان و روسیه را به شدت تحت تاثیر قرار داد. آلمان چندین دیپلمات روس را اخراج کرد و فشارهای بین‌المللی بر کرملین افزایش یافت.